بعد از حدود فکر کنم 2 ماه 3 ماه یادم نمیاد که بارون زده. از دیشب خدا رو شکر همینطور داره میباره. آره خیلی خوب باری تا الان قطع شده. داریم از شیراز هم میریم بیرون. کجا داریم میریم سارا؟ داریم میریم سمت دارا. خیلی قشنگه، یعنی سمت جنوب شرق استان فارس. میخوایم قشنگی دارا با براتون تصویر بکشیم. شهر داراب 245 کیلومتری جنوب شرقی شیراز، شهری که آثار مهمی از دوران باستان رو در دل خودش جای داده. شهر دایره دارابگرد، معبد سنگی مهرپرستی و نقش برجسته پیروزی اردشیر پاپکان گوشه ای از زیبایی های این منطقه است که در این ویدیو با هم میبینیم. اولین جایی که اومدیم ببینیم شهر باستانی دارابگرد هست. الان من دقیقاً وسط خندقی وایسادم که پشت باروی شهر بوده. عرض این خندق رو ببینید چقدر بوده. تا اونجا هست حدوداً شاید 50 متر 60 متر این حدودا بوده. عمقی هم که جغرافی نویسان و تاریخ‌دان‌ها دیشون گفتن حدوداً بین 5 تا 10 متر عمق داشته. این هم احتمالاً پلی بوده که به دروازه میرفته، قسمتی ازش باقی مونده. اگه یادتون باشه یه پل بهتون نشون دادم فیروزآباد روی رودخونه تنگاب، مهرنرسه ساخته بودش. تقریبا همین شکلی بود. هم که باروی شهره. ولی میریم داخل رو هم میبینیم. اومدیم داخل شهر باستانی دارابگرد. میبینید این باروی شهر که به صورت دایره‌ای دور تا دور این شهر کشیده شده. اینجا اولین شهر دایره‌ایه که توی جنوب ایران ساخته میشه که بعد از این اردشیرخوره توسط اردشیر بابکان ساخته میشه. خود اردشیر بابکان هم حدوداً 4 سالی از سال 220 تا 224 میلادی قبل از اینکه اردوان پنجم رو شکست بده ارگبد این شهر بوده. دارابگرد یکی از 5 کوره ایالت پارس بوده که از نظر وسعت بعد از استخر و اردشیرخوره 3مین کوره بزرگ پارس به حساب می اومده. مساحت شهر حدود 240 هکتار، طول باروی اطراف شهر 5.5 کیلومتر و ارتفاع باروی شهر طبق گفته تاریخ نویسان بین 5 تا 12 متر بوده. با توجه به متون تاریخی، شالوده اصلی دارابگرد در زمان شاهنشاهی هخامنشیان و به دستور داریوش اول هخامنشی بنا شده. عظمت دیوار رو ببینید چقدر. از اینجا خندق بهتر معلومه. برج بارویی که بعد از چند هزار سال هنوز باقی مونده. آبی که این خندق رو پر می‌کرده بیشتر جغرافیدان‌ها نوشتن که از خود کف همین خندق می‌جوشیده. چشمه‌هایی که اینجا وجود داشته فقط استخری بوده که گفته از جای دیگه هم از آبای سطحی اطراف هم آب می آوردن داخل این خندق می ریختن. و یه چیز جالب دیگه هم اینه که یه گیاهی اینجا رشد می‌کرده تو این آب، به اصطلاح محلی بهش میگن پاپیچک. وقتی میرفتی توی آب میپیچیده دور تو دیگه اصلا نمیتونستی تکون بخوری و باعث میشده که غرق بشی توی آب. خیلی واقعا
عظمت رو ببینید چی درست کردن اون زمان. ارگ اصلی و حکومتی این شهر در مرکز بر روی قله کوه قرار داشته. از این دژ تمام شهر زیر نظر بوده، ولی امروز آثار کمی از دیوارهای اون باقی مونده. دارابگرد 4 دروازه داشته که با اختلاف کمی از جهت‌های اصلی ساخته شده بودند. این تصویر رو پاسکال کوس بین سال 1840 تا 1842 میلادی از پل ورودی یکی از دروازه‌های دارابگرد کشیده که اول ویدیو بخشی از اون رو بهتون نشون دادم. در سده‌های 9 تا 10 میلادی دارابگرد مرکز بزرگ تجاری و محل انبار کالاهای گوناگونی بوده. شریف ادریسی از نسل حکام اندلس دارابگرد رو مرکز معاملات و تجمع بازرگانان پارس میدونسته. مقدسی نوشته دارابگرد دارای کالاهای نفیس و اشیاء گرانبها، پارچه‌های عالی، حصیر، فرش‌های خوشبافت و پرده‌های سوزندوزی شده بوده. معادن مومیایی و سنگ نمک دارابگرد نیز از مشهورترین فرآورده‌های معدنی منطقه به شمار می‌رفته که نه تنها به سایر نقاط ایالت بلکه به بخش‌های دورتر نیز صادر می‌شده. در سال 1055 میلادی کردهای فارس به رهبری فضلویه در منطقه دارابگرد برای استقلال ایالت پارس دست به شورش میزنند. 1 سال بعد فضلویه سلسله شبانکارگان رو تأسیس میکنه و علیه حکومت سلجوقیان قیام میکنه. سپاهیان حکومت مرکزی به فرماندهی خواجه نظام الملک طوسی به پارس هجوم میاره و فضلویه رو دستگیر میکنه. دارابگرد به عنوان یکی از مراکز اصلی استقرار فضلویه تخریب و بعد از چندین سده شکوه و عظمت به متروکه تبدیل میشه. بریم با هم دیگه سمت 2 اثر تاریخی دیگه توی دارا. اینجا من اقامتگاه پیدا نکردم، فقط همین هتل بود داخل شهر، هتل نقش شاپور که دیگه اینجا اقامت داشتیم. یک کیلومتری جنوب شرقی شهر داراب در نزدیکی روستای خیرآباد محرابه‌ای از دوران مهرپرستی به یادگار مونده که از نظر نوع معماری تنها محرابه جنوب ایران به حساب میاد. مهرپرستی یا میترائیسم آیین کهنی که قدمت اون به بیش از 5000 سال میرسه. وجود واژه میترا در متون کهن به زبانهای مختلف نشون از گستردگی باور و توجه به این الهه در ملل گوناگون داره. واژه میترا به صورت مهر در اوستا، میسرا در کتیبه های پادشاهان هخامنشی، میترا در سانسکریت و میتر در متون پهلوی به کار رفته.
مهرپرستان بر این عقیده بودند که ایزد مهر از دل سنگ درون غاری زاده شده و همین دلیل باعث میشه که غارها در آیین مهرپرستی اهمیت ویژه‌ای داشته باشه. پیروان آیین مهر مراسم مذهبی خودشون رو ابتدا در غارهای طبیعی و بعد از اون در معابد که دارای معماری صخره‌ای بوده انجام میدادن. معمولاً در معماری صخره‌ای بناها در درون کوه کنده شده بدون هیچ نمای بیرونی و فقط معماری داخل بنا مهم بوده. استفاده از پلان چلیپا، معماری صخره‌ای، وجود حوض آب در وسط بنا و طاق‌های محدب از خصوصیات معابد مهری هست. سوراخ‌هایی که در ابتدای انحنای گنبد وجود داره احتمالاً محل قرار گرفتن داربست‌های چوبی برای آویختن پرده است. در زمانی که مراسم مهری برگزار می‌شده، این پرده‌ها رو نصب می‌کردن تا ایوان‌ها برای انجام مراسم تاریک باشه. قدمت بنا احتمالاً به اواخر دوره هخامنشی و اوایل سلوکیان میرسه. بعد از روی کار اومدن شاهنشاهی ساسانی و گسترش دین زرتشت، رفته رفته آیین مهرپرستی منسوخ میشه و این معبد به آتشکده آذرخش تبدیل میشه. بعد از ورود اسلام در زمانی که منطقه دارابگرد تحت نفوذ دودمان شبانکاره بوده، این بنای سنگی کمی گسترش پیدا میکنه و با اضافه کردن محراب به مسجد تبدیل میشه. سنگ نوشته های سردر ورودی بنا و اطراف محراب در سال 1254 میلادی در زمان دودمان محلی شبانکاره تراشیده شده. یه آسیاب بزرگ هم هست که این مسیر آبی که اومده چندین کیلومتر آبو هدایت کردن تا رسیده نزدیک این معبد یا آتشکده. این قسمت هم آسیابش بوده. حالا بریم داخل ببینیم چجوره. اولین آسیابی بود که دیدم به این سبک درست شده. خیلی قشنگه واقعا. توی سنگ کندن. اون بالا 2 تنوره بود، اینجا هم این یکیشه، این قسمت هم یکی دیگهش بوده که اینجا پر شده. اون لوله رو میبینید که با فشار آبو میداده بیرون و چرخ آسیاب رو میچرخونده. خیلی جالب بود. این سبکی تا حالا ندیده بودم. خب هم که دیگه از اینجا اضافیش هدایت می شده میرفت از کنار معبد رد می شده و میرفت پایین دست. قدمت بنای آسیاب به دوره ساسانی برمیگرده، ولی بر پایه سنگ نوشته سردر ورودی آسیاب در سال 1892 میلادی توسط محمد رضا خان قوام الملک پسر علی محمد خان حاکم داراب مرمت شده. با دیدن سازه‌های آبی در اکثر نقاط ایران باید متوجه شده باشید که ایرانیان باستان چقدر در علم مهندسی هیدرولیک پیشرفته بودند تا
تا به بهترین شکل ممکن آب رو کنترل و ازش استفاده کنن. برای چرخوندن این آسیاب آب رودخونه رودبال که چندین کیلومتر از اینجا فاصله داره به این منطقه انتقال داده شده. آسیاب هم میبینید اینجا دو قلوه، اون پایین 2 سنگ آسیاب بوده، خیلی بزرگه هم از تنورش. این هم قسمتی که دیگه اون مقدار اضافی آب میرفته وقتی آسیابو لازم نداشتن، از این طرف میومده. بریم داخل این مسیر آب بوده. قسمت توی سنگ کندن، دی توی کوه میومده. چه حجم آبی هم بوده. یکی از آثاری که در نزدیکی شهر دارابگرد هست و نشون از اهمیت این شهر در دوره ساسانی میده، نقش برجسته پیروزی اردشیر پاپکان است. اما امروزه همگی این نقش رو به شاپور اول نسبت میدن. بر پایه گفته های دکتر حسین فیضی در هیچ نقش برجسته و حتی سکه‌ای مربوط به شاپور اول دیده نشده که شاپور از کلاه اردشیر پاپکان استفاده کنه. پس به طور قطع این نقش برجسته اردشیر پاپکان مؤسس سلسله ساسانی هست. این نقش نیز مثل سایر نقش برجسته های ساسانی در کنار چشمه‌ای جوشان و بزرگ ساخته شده بوده که امروزه هیچ اثری از اون نیست و به طور کامل خشک شده. اومدیم تنگ کتویه، تقریبا شرق داراب میشه. یکی از چشمه‌هایی که آب این منطقه رو تامین میکرده از اینجا بوده. همونطور که میبینید در طول دره از ابتدای سرچشمه چندین آسیاب وجود داره که در گذشته مورد استفاده اهالی منطقه بوده.
چه حجم سنگی آوردن فقط برای یه جوبی که آب انتقال بدن. یعنی قسمتش که ریزش کرده و مشخصه. نمیدونم دفعه چندمه داریم زخم میخوریم از گوگل مپ. بازم درس عبرت نمیشه برام، ولی عجب هوایی شده، خیلی خوبه. الان داریم میگردیم دنبال آتشکده که مسیری پیدا کنیم بهش برسیم. آتشکده آذرجوی یکی از مهمترین آتشکده های ایران در دوره ساسانی. مثل خیلی از آتشکده های دیگه کنار چشمه ساخته شده بوده، چشمه‌ای که هیچی ازش باقی نمونده. نمیدونم دیگه چند سال انسان نباید روی کره زمین باشه و این چشمه ها و این رودخونه ها و این دریا و دریاچه ها باز برگرده به حالت اولش. نابود کردیم، همه چیز رفته، همه چیز. مسعودی تاریخدان عرب نوشته آتشکده آذرجو در سال 943 میلادی هنوز روشن بوده و بیش از سایر آتشکده ها مورد احترام بوده. احتمالاً بعد از خاموشی آتشکده آذر فرنبق کاریان این آتشکده به عنوان جایگاه آتش فرنبق استفاده می شده و بعد از اسلام به عنوان مقدسترین مرکز دین زرتشتی مورد استفاده عموم بوده. آتشکده های آذرگشسب، آذرفرنبق و آذربرزین مهر 3 آتشکده مهم ایران زمان ساسانی بودند که تمام آتشکده ها از این 3 آتشکده تغذیه می شدند. تو برق نگرفتیش نه؟ چرا قشنگه. چه هوایی شد واقعا، چه هوایی شد. جای همتون خالی. گوسفندان اینجا در حال چرا هست. خب مسئله خیلی شدید شد. این کوهی که دارید میبینید کوه نمک بهش میگن. توضیح دادم توی دارابگرد که یکی از معادنی که بوده قدیم و صادر میکردن حتی به جاهای دیگه نمک داراب بوده که هنوزم باز استخراج میکنن و استفاده میکنن. بریم چشم گلابی رو هم ببینیم. یکی از سرچشمه هاش اینجا هست. باز اینجا هم میبینید قسمت هم آب داره میاد بیرون.
آخرین مقصدمون هم دیگه رسیدیم. چشم گلابی هم دیدیم. خواهش میکنم که آشغال نریزید از این به بعد. آخرین تصویر هوایی رو هم اینجا بگیریم و یه ویدیو تموم میشه. دم همتون گرم مثل همیشه که تا الان همراه ما بودید، ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. یادتون نره مثل همیشه ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، حمایت کنید دیگه ازمون. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی، بدرود.